به خوابم آمدی مادر شبانه، به خوابم آمدی مادر شبانه، سری گوهر می خواندی ترانه، سری گوهر می خواندی ترانه، شدم آب و ادای اللهایت، شدم آب و ادای اللهایت، فغان کردم فغان کودکانه، فغان کردم فغان کودکانه. سلام و درود به کل هموطنان، به کل برادران و کل مادران روی دنیا. راستی گبی سرود خواندم سالهایی که خدمت مادر وطن بودم، همو زمانا در یادم آمد. این شعر این سرود ما با همراه سربازان وقتی به سوی آشخانه می رفتیم، وقتی که کماندیرمون گفتی ارسا کماند بید میکنه که سرودخانه با سوی آشخانه قدم زن، بعد ما سر میکردیم. به خوابم آمدی مادر شبانه، از قفا روتا میخوند. به خوابم آمدی مادر شبانه، سری گوهر می خواندی ترانه، سری گوهر می خواندی ترانه. سرودخانه همین سرود میخوندیم. و راستی گپ این سرود ما برای چی خواندم؟ برای او خواندم که ای فرصت مناسب استفاده برده همه مادران روی دنیا را، همه مادران مسلمان، کل مادران تاجیک و در سیمای همه مادرای تاجیک مادرجان خدمه در این روزی بهاران، در این روزی که هشتم مرد میگیم عید بانو و عید مادران میگیم، مادرجان خدمه تبریک بگم و دعاگوی آنیم که خداوند بزرگ دخترکای زیبا، بانوای زیبا به شوهر برآیند و صاحب کودکچه‌های دستوریک بگردن و همه وقت مادری را حس کنند و مادران عزیزی ما در بالای سرمان سایبان باشند. سربلند و خانوباد باشد، در که جایی باشد نباشد، خداوند یار و مددگارتان باشه. و مادران عزیز، آن شیر سفیدی که بهر ما دادید، ما به شیر سفید شما قسم میخوریم که وطن همچون نینک چشم نگاه می‌داریم. از نام همه سربازان تاجیک، از نام همه افسرهای تاجیک، امروزی فراموش نشونده عید بانو و عید مادرها را از نام همه سربازا و قماندانا و کماندیراتها، مادرجانان عزیز، من شما را تبریک میگم. سربلند و خانوباد و تنصحت باشید، در کجای باشید نباشید، خداوند یار و مددگارتان باشه. مادرجانا یک بار دیگر عیدتان مبارک.